بینندگان عزیز تلویزیونی برای یک دنیای بهتر، من محمود احمدی هستم. با سلام به شما علی جوادی، امیدوارم که حالتون خوب باشه. متشکرم، به شما و به بینندگان تلویزیون برای یک دنیای بهتر سلام میکنم. در برنامه امشب در ارتباط با دولت جدید ائتلافی فلسطین، همچنین در ارتباط با انتخابات ریاست جمهوری مصر که السیسی فرمانده پیشین ارتش به عنوان ریاست جمهور جدید مصر انتخاب شد، و همچنین در ارتباط با اعدام‌های اخیر در ایران با علی جوادی صحبت خواهیم داشت. علی جوادی، در از فلسطین شروع میکنیم. دولت جدید ائتلافی فلسطین دوشنبه 30 خرداد شروع به کار کرد و با روی کار آمدن دولت جدید، دولت قبلی که در کنترل حماس بود استعفا کرد. امید میرود که با قدرت رسیدن این دولت اختلاف فتح و حماس پس از 7 سال به پایان برسد. یک کابینه مشترک تشکیل شده که در این کابینه مشترک از طرف فتح و همچنین از طرف حماس وزیرهای مختلفی در این کابینه موجود هستند. همچنین دولت اسرائیل اعلام کرده که با دولتی که از حمایت حماس برخوردار باشد اون دولت رو به رسمیت نمیشناسه. در همین ارتباط یه سری سوالات رو میخواستم براتون مطرح کنم. شما این دولت جدید رو چگونه ارزیابی میکنید؟ ببینید، قبل از اینکه به دولت جدیدی که ائتلاف حماس و الفتح هستش بپردازم، این نکته رو باید صحبت کرد که اون چیزی که این ائتلاف رو در حقیقت ممکن کرد ضرباتی بود که بر اسلام سیاسی در خاورمیانه، در مصر، در ترکیه و کلن در ایران وارد شده و چرخش هایی بود که اسلام سیاسی و یا نیروهای از اسلام سیاسی ناچار شدن در قبال تحولات اجتماعی و تحولات جهان معاصر انجام بدن. مثلا در رابطه با چرخش جمهوری اسلامی و رویکرد جدیدش در قبال مذاکره با آمریکا و 5+1 اروپا و متحدین آمریکا در قبال مسئله اتمی و کنار گذاشتن و یا تلاش برای کنار گذاشتن و رسیدن به توافقی در رابطه با این مسئله. این واقعیت به حماس به مثابه یک نیروی ارتجاع اسلامی سیاسی که پیش از اون با اتکا به حمایت‌های جمهوری اسلامی، با اتکا به سیاست‌های مشترکی که با اخوان المسلمین در مصر دنبال می‌کردن و سایر جریانات بر طبل نابودی اسرائیل کماکان همون سیاست ارتجاع اسلامی رو دنبال میکردن، ناچار به عقب نشینی و چرخش‌های شدن. و در حماس هم به این صورت بود که بعضن ارتباط خودش رو با جمهوری اسلامی تضعیف کرد، بعضن قطع کردن، در دوره‌های بهبود بخشیدن، اما ناچار شدن در قبال واقعیات منطقه از سیاست ارتجاعی نابودی اسرائیل کنارگیری کنن و به اصطلاح ضمناً توافق بکنن که موجودیت کشور اسرائیل رو به رسمیت میشناسن و تلاش کنن که در یک ائتلافی با سازمان الفتح به مثابه دولت فلسطین و یا نیروی به اصطلاح متحد فلسطینی در قبال تحولات ظاهر بشن. پیش درآمد چنین چرخشی در حقیقت ضعف و بیشتر از هر چیزی عقب نشینی نیروهای اسلام سیاسی در مقابل قطب مقابل هست و تسلیم به این واقعیت که هر گونه راه پیشروی حفظ موقعیت خودشون رو با این تغییر چرخش سیاسی میتونن ممکن ببینن. حماس کماکان تلاش خواهد کرد که موقعیت ویژه‌ای در این ائتلاف برای خودش به دست داشته باشه، اما با قبول برخی سیاست‌هایی که تاکنون رسماً در مقابله باهاش برخواسته بود و با قبول ضمنی به رسمیت شناختن دولت اسرائیل. این یک عقب نشینی از سیاست تاکنونی اسلام سیاسی هست. توده‌های مردم در فلسطین این عقب نشینی رو می‌بینن. الفتح بر مبنای این عقب نشینی تونسته به ائتلاف جدیدی میان خودش و حماس شکل بده و به اصطلاح به درجه‌ای حماس از نقطه ضعف در این ائتلاف قرار گرفته.
عقب نشینی حماس رو به عنوان ضربه به اسلام سیاسی ارزیابی میکنن. به نظر شما با این عقب نشینی حماس موقعیت اسلام سیاسی در فلسطین و همچنین در منطقه چگونه خواهد بود؟ ببینید، زمانی که این عقب نشینی صورت بگیره و مهمترین مسئله ای رو که در رابطه با مسئله حماس و یا فلسطین مطرح است، یعنی به رسمیت شناختن موجودیت کشور فلسطین در در کنار کشور اسرائیل و سیاست به اصطلاح دو کشور به رسمیت شناخته شدن رو دنبال بکنن، یکی ضربه مهم به موجودیت جنبش اسلام سیاسی است. جنبش اسلام سیاسی یکی از ارکان پیشرویش و به اصطلاح نفوذش، سرمایه گذاری ارتجایی بر زخم دیرینه بود که بر مردم فلسطین وارد شده بود و بر ستم و اجحافی که بر این مردم ستم دیده توسط دولت ارتجایی اسرائیل وارد می شد. نتیجتا هر درجه کنار گذاشتن و یا کنار کشیدن تحت شرایط و فشارهایی که کل جنبش اسلامی سیاسی برش وارد میشه، از این رکن سیاست خودشون زمینه ساز ضعف و عقب نشینی بیشتر جنبش اسلام سیاسی خواهد بود و توده های مردم و جریانات آزادی خواه و برابری طلب میتونن پیشروی های بیشتری رو بر این متن و بر این زمینه انجام بدن. همونطوری که در ایران چنانچه جمهوری اسلامی بتونه به توافقاتی با آمریکا دست پیدا بکنه، مردم نه ماندگار بودن جمهوری اسلامی بلکه ضعف و زبونی و چرخش و به اصطلاح عقب نشینی از سیاست‌های تاکنونی جمهوری اسلامی و در عین حال زمان مناسب‌تر برای تعرض به جمهوری اسلامی رو نتیجه خواهند گرفت، نیروهای صلح دوست، آزادی خواه، سوسیالیست، برابری طلب چه در اسرائیل چه در فلسطین هم یک چنین زمینه پیشروی رو میتونن بر متن این عقب نشینی و بر متن این ضعف که در جنبش اسلام سیاسی بروز پیدا کرده و بازتابش رو در حماس در قبال مسئله ائتلاف با الفتح و همچنین سیاست در قبال کشور اسرائیل رو میبینیم مشاهده میکنیم. این عقب نشینی میتونه زمینه ساز پیشروی های بیشتر بر علیه اسلام سیاسی باشه و باید این گونه تعبیر بشه. این عقب نشینی و تشکیل دولت جدید ائتلافی فلسطین به نظر شما چه تأثیری در موقعیت رژیم جمهوری اسلامی خواهد گذاشت؟ من به نظرم این تأثیر متقابلی و بسزایی بر موقعیت جمهوری اسلامی خواهد گذاشت. جمهوری اسلامی هم ناچار خواهد شد سیاست‌های منطقه‌ای خودش رو به تبع این مسئله تغییراتی درش به وجود بیاره. هرچند که وارد شدن در پروسه به اصطلاح سازش و توافق با آمریکا و متحدینش در عین حال مستلزم وارد شدن به پروسه سازشی در قبال این مسئله اساسی خاورمیانه، یعنی مسئله فلسطین، مسئله اسرائیل هم هست. به این اعتبار من فکر میکنم که ما شاهد ضعف بیشتر موقعیت عمومی جنبش اسلام سیاسی و متعاقبا جمهوری اسلامی هستیم. مشخصا سرنوشت حزب الله در مورد مشاجره و جدل خواهد بود و موقعیت حزب الله در لبنان موقعیت زوال یافته تری، ضعیف تری به اصطلاح تغییر خواهد کرد و چنون موقعیتی کل پراکندگی و تشتت بیشتری رو در صفوف جنبش اسلام سیاسی و همچنین نیروهای متحد جمهوری اسلامی در سطح منطقه به دنبال خواهد داشت. اسرائیل دولت رو به رسمیت نشناخته و همچنین به دول غربی هشدار داده که در ارتباط با به رسمیت شناختن این دولت جدید ائتلافی فلسطین باید هوشیار باشن و اون رو به رسمیت نشناسن. نظر شما این روند جدیدی که اتفاق افتاده چه تأثیری میتونه در ارتباط با صلح بین فلسطین و اسرائیل داشته باشه؟ ببینید، دولت ارتجایی اسرائیل و به خصوص جریان اولترا راست ارتجاع حاکم بر اسرائیل، نتانیاهو و غیره، مدت هاست از ابتدا دولت فلسطین رو به رسمیت نشناخته، از حق حاکمی از به رسمیت شناختن حق حاکمیت مردم فلسطین بر سرزمین های فلسطینی و ایجاد کشور مستقل و متساوی الحقوق فلسطینی به درجات متفاوت اجتناب کرده و سیاست به اصطلاح ارتجایی تقابل
با این مردم رو دنبال کرده و هر گونه تلاش بین المللی رو سعی کرده با پرووکاسیون، با انواع سنگ‌اندازی ها به شکست بکشونه. تعجب نیست، قابل پیشبینی بود که دولت نتانیاهو در قبال این واقعیت هم عکس العمل مشابهی نشون میده. این بخشی از سیاست عمومی به رسمیت نشناختن کشور مستقل فلسطینی و حق آزادانه تشکیل دولت فلسطین بر سرزمین های فلسطین، دولتی متساوی الحقوق، دولتی با حقوق شناخته شده بین المللی در اون مناطق است. این سیاست ارتجایی دولت اسرائیل رو باید در هم شکست. این سیاست تداوم سیاست گذشته دولت اسرائیل هستش و تنها با فشار بین المللی و وارد کردن فشار بر متحدین اسرائیل و خود کشور اسرائیل هست که میشه وادار به عقب نشینیشون کرد. علی جوادی، به نظر شما جریانات چپ و سکولاریسم باید چه برخوردی به این دولت جدید ائتلافی فلسطین داشته باشند و به نظر شما این روند چه تأثیری در مبادرات مردم میتونه داشته باشه؟ ببینید، ما از حق تشکیل دولت مستقل فلسطینی عمیقا دفاع میکنیم، اما مدافع یک دولت سکولار، یک دولت آزادی خواه، یک دولت برابری طلب، یک دولت سوسیالیست در فلسطین هستیم. این دوتا مسئله با هم تفاوت‌های ویژه‌ای دارند. هرچند که حق به رسمیت شناختن حق به اصطلاح کشور فلسطین، مردم فلسطین برای ایجاد یک کشور کاملا حق مشروعی هست، در این حال در چارچوب اینکه کدوم دولت نماینده توده مردم فلسطین، نماینده کارگر فلسطین، نماینده مردم زحمتکش فلسطین هست، مسئله کاملا متفاوتی هست. چه دولت الفت، چه دولت به اصطلاح ترکیبی با حماس و غیره، نمایندگان ارتجاع، نمایندگان ناسیونالیسم در فلسطین و نمایندگان ارتجاع اسلامی در فلسطین هستند. از نقطه نظر ما کمونیستا باید مدافع و پرچمدار ایجاد دولت سوسیالیستی در اون منطقه باشیم، در عین حال اینکه برای به رسمیت شناختن حق مردم فلسطین برای تشکیل دولت فلسطین به اصطلاح دفاع میکنیم، در عین حال مدافع پروژه سوسیالیستی در اون منطقه هستیم و این به نظرم برخورد دوگانه ما رو در قبال این تلاش ها نشون میده. واقعه دیگه ای که در این هفته اتفاق افتاد، انتخاب السیسی فرمانده پیشین ارتش در مصر به ریاست جمهوری مصر بود. طبق نتیجه رسمی انتخابات که توسط دولت جدید مصر اعلام شد، بیش از 97% از آرای اخذ شده به السیسی به عنوان ریاست جمهور رأی دادن. اخوان المسلمین خواستار تحریم انتخابات بود. مطابق خبرگزاری‌های مختلف، السیسی در تلویزیون‌ها گفته بود به گزاری 40 میلیون مصری در روز انتخابات از خانه‌هایشون بیرون بیان و رأی بدن تا ما به جهان بتونیم نشون بدیم که ملت از سرنگونی دولت اخوان المسلمین حمایت می‌کند. اما میزان کم شرکت کنندگان در رأی گیری جوری بود که حتی باعث تعجب رسانه‌های مختلف غربی شد. به نظر شما میزان کم شرکت کنندگان در رأی گیری رو شما چگونه توضیح میدید؟ برخی این رو به عنوان سیاست تحریم انتخابات از سوی اخوان المسلمین بررسی میکنند. شما فکر میکنید این چقدر میتونه واقعی باشه؟ ببینید، بخشی از واقعیت رو بیان میکنه. مسلماً جریانات طرفدار و مدافعین جریانات مرتجع اخوان المسلمین و اسلامیست های به اصطلاح مصر در این انتخابات که به اصطلاح شرکت نکردند. اما در این حال جریانات چپ، جریانات سکولار، جریانات برابری طلب هم بخشن و بعضن در این انتخابات شرکت نکردند، چرا که از پیش امکانات برابر برای حضور همگان در این تحولات فراهم نشده بود و حکومت نظامی که در رأسش جریان السیسی قرار داشت
نمیتونست به اصطلاح شرایطی رو فراهم کنه که یک انتخابات آزاد، یک انتخابات برابر برای همگان و امکانات برابر برای کاندیداهای چپ، کاندیداهای سوسیالیست، کاندیداهای کارگران و غیره بتونه وجود داشته باشه. به این اعتبار عدم شرکت یا عدم استقبال از انتخابات در این حال که نشان دهنده عدم حضور جریانات اسلامی هست که رو به افول هستند در این حال در مصر، بخش واقعیت بزرگتر این هستش که جریانات چپ و جریانات رادیکال از اون چیزی که در مصر میگذره راضی نیستند و اتفاقاتی که در مصر داره صورت میگیره ادامه و تداوم استبداد حکومت پیشین از پیش از به اصطلاح اخوان المسلمین هست و حکومت استبدادی که ارتجایی که در مصر حسنی مبارک حاکم کرده بود، این ادامه همون انواع حکومت جنرال های مصری هستند که در رأس قدرت سیاسی قرار می گیرن، از دفتر نظامی و به اصطلاح دفتر حکومت نظامی انتخابات برگزار میکنن. این انتخابات به طور واقعی آزاد نیست، امکانات برابر برای نمایندگان سیاسی در جامعه را فراهم نمی کنه. تجمع آزادانه افراد در اون جامعه نمی تونست صورت بگیره، حکومت نظامی بوده و در شرایط حکومت نظامی واکنش مردم نسبت به این مسئله اتفاقا اون بخش عمده عدم شرکت برمی گرده به واکنش توده های مردم در نارضایتی از وضعیت موجود. تا اونجایی که به سیاست های السیسی برمی گرده، السیسی ادامه دهنده همون سیاست هایی هست که مرسی به غیر از بخش از سیاست های اسلامی به اصطلاح طرفدارش بود، ریاضت کشی اقتصادی، کمتر مصرف کردن به اصطلاح آب و برق و گاز و غیره و وعده دادن به اینکه ناچارن سیاست های ریاضت اقتصادی رو بیارن در دستور قرار بدن، ناچارن سیاست هایی رو که بانک جهانی و صندوق بین المللی پول خواهانش هست در مصر اجرا کنن، چه جریان مرسی، اخوان المسلمین، چه السیسی همچنان در اون چارچوب سیاست‌های ارتجاع سرمایه‌داری کماکان عمل می‌کردن، البته هر کدوم با ویژگی‌های خودشون. به این اعتبار جریان السیسی ادامه دهنده جریان حسنی مبارک در مصر هست و ما شاهد تکرار و قوام گرفتن همون اوضاع خواهیم بود. ما پیش از این هشدار داده بودیم، ارزیابیمون این بود که در صورت به اصطلاح پیشرفت این حرکت ما شاهد چنین وضعیتی در مصر نیز خواهیم بود. میدان التحریر و مبارزات مردم در مصر مخ خودش رو بر مبارزات مردم در سراسر دنیا زد. روندی که در پیش گرفته شد این مبارزات به برکناری حسنی مبارک و بعد میبینیم که به قدرت رسیدن مرسی و بعد هم میبینیم که به ریاست جمهوری السیسی منجر میشه. شما این روند رو و این مبارزات رو چگونه توضیح میدین؟ ببینید واقعیت اینجاست که توده های مردم حسنی مبارک رو به زیر کشیدن. خیزش توده های مردم جریانات غرب رو وادار کرد آمریکا و متحدین غربی حسنی مبارک مرتجع و مستبد رو وادار کرد که ناچار بشن از حسنی مبارک به اصطلاح دست خودشون رو پاک کنن، بگذرن ازش و حسنی مبارک سرنگون شد در پس اعتراضات توده های مردم. اما همچنان همینطور که جریان مرسی در اعتراضات 30 ژوئن سال گذشته در تظاهراتی که بزرگترین بروز و ابراز وجود سیاسی شاید در تاریخ بشری بود که بیش از 30-35 میلیون در یک روز در خیابان‌ها و شهرهای مختلف به میدان اومدن و انزجار و نفرت خودشون را از جریان ائتلافی مرسی و همچنین ارتش مرس اعلام کردند و اون رو در حقیقت مهر سرنگونیش رو در اون اعتراضات 30 ژوئن سال گذشته عملاً به اصطلاح زدن و اون رو وادار به جامعه مصر، وادار به تغییر و تحولاتی شد که اکنون شاهدش هستیم. اما اتفاق دیگه‌ای که افتاد این که جریان راست پروغربی، جریان راستی که همواره در صفوف ارتش سازمان یافته و سازمان یافتگی خودش رو تداوم بخشیده، زمانی که توده های مردم در 30 ژوئن در مقابل مرسی قد علم کردن پیش دستی کرد و تلاش کرد که
به اصطلاح ماحصل این اعتراضات رو از آن خودش بکنه. یک کودتایی رو سازمان داد. این کودتا پیش از آن که بر علیه جریان حکومت مرسی باشه، بر علیه توده و مردم بپاخواسته، جوانان بپاخواسته در مصر بود که بنیانهای ائتلاف و حاکمیت مصر رو در هم نشکنن، کاخ ریاست جمهوری رو حفظ کردن، از جلوی ابراز وجود آزادانه مردم معترض رو سد کردن و عملا مانع پیشرفته شدن و عملا تلاش کردن که قیچی بکنن و عقیم بکنن حرکت اعتراضی موجود در جامعه رو با تعرض بر علیه مرسی و با اعلام حکومت نظامی بر علیه مردم و در جامعه. و این اون واقعیتی بود که اتفاق افتاد. چرا چنین دست به دست شدنی دنبال میشه؟ آیا تاریخ تکرار نمیشه که بعد از اینکه توده های مردم به پا خواستن، جانفشانی ها کردن، صحنه های پرشکوه از بیداری و آزادی مردم جهان به اصطلاح عرب زبان رو به وجود آوردن، بعد از یک دوره جریان مرتجع مرسری و اخوان المسلمین حاکم شد و مجدداً جریان راست پروغربی در شکل ارتش و به اصطلاح سازمان ارتش حاکمیت پیشین رو تداوم بخشید؟ چرا؟ واقعیت اینجاست که در غیاب جریان کمونیسم کارگری، کمونیسم متشکل، کمونیسم متحزب، کمونیسم سازمان یافته، اعتراض کارگران، اعتراض مردم زحمتکش، اعتراض زنان و جوانان تنها میتونه تخته پرشی برای جنبش‌های فلحاضر موجود در جامعه باشه، مانند جنبش راست پروغربی یا جنبش اسلامی و یا جنبش‌های ملی اسلامی و این چنین. و این درس عظیمی رو که برای ما مردم که در حال به اصطلاح به زیر کشیدن یک حکومت ارتجایی اسلامی هستیم داره این هستش که برای اینکه بتونیم نمایندگان خودمون رو، خواستهای خودمون رو، پرچم خودمون رو، آرمانهای خودمون رو متحقق بکنیم، باید نمایندگان مستقیم و بلاواسطه خودمون رو در صحنه سیاست به جلو برونیم. باید خودمون عامل تغییر، عامل تثبیت، عامل شکل دادن باشیم و اجازه ندیم که نیروهای مرتجع دست راستی، چه پروغربی، چه اسلامی، چه ملی اسلامی به اصطلاح میوه و ماحصل این اعتراضات رو برای خودشون قیچی کنن و به خودشون به اصطلاح سهیم بشن. و سهم ما مردم و کارگران زحمتکش باز استثمار، باز نابرابری، باز ستم و باز فقر و فلاکت و اقتصادی و سیاسی و اجتماعی و محرومیت‌های بیشمار باشه. این درس عظیمی هستش که باید از تحولات مصر گرفت. مردم به پا خواستن، در ابعاد میلیونی جانفشانی ها کردند. در طول تاریخ بشری میگن بی سابقه بود اتفاقی که در 30 ژوئن سال گذشته در مصر صورت گرفت، اما ماحصلش رو جریانات ارتجایی دیگه چیدن. به همین اعتبار هست که ما کمونیستای کارگری تلاش میکنیم، فریاد میزنیم، دوندگی بسیاری رو انجام میدیم که بگیم تنها و تنها زمانی که اعتراض مردم با سازمان یافتگی خود مردم متشکل و با قرار گرفتن نیروهایی که برای آزادی و برابری و رفاه و یک جامعه انسانی، یک جامعه خالی از استثمار، یک حکومت کارگری مبارزه میکنن میتونه متحقق بشه. در غیر این صورت سهم مردم گذشته، مصائب گذشته، محرومیت‌های گذشته و ادامه اون وضعیت خواهد بود. علی جوادی، به ایران میریم. غلام رضا خسروی که متهم به همکاری با سازمان مجاهدین خلق بود در زندان رجایی شهر و همراه 8 زندانی دیگه اعدام میشه. شما موج اخیر اعدام‌ها در ایران رو چگونه بررسی میکنید؟ ببینید، قبل از اینکه به مسئله سیاسی به اصطلاح موج اعدام‌ها در جمهوری اسلامی و زمینه‌هاش بپردازیم، باید نفرت و انزجار خودمون رو از این اقدام شنیع جمهوری اسلامی ابراز بکنیم. اینکه جمهوری اسلامی حکومتی هستش که بر مبنای اعدام، تجاوز، سنگسار، قطع به اصطلاح دست و چش درآوردن و شکنجه و زندان شکل گرفته، راه پیشروی خودش رو با چنین ابزارها و سیاستهای تا کنون ممکن کرده، با گمگذاری ها، با نابود کردن ها، با گورهای دست جمعی و با چوبه های دار.
این هم ادامه همون سیاست هستش. غلام رضا خسروی که ظاهرا از همکاری با سازمان مجاهدین به سر می برد، جدیدترین قربانی هستش که جمهوری اسلامی در این چارچوب به بالای چوبه های دار برد. و ما باید یک تلاش همه جانبه و گسترده رو در قبال این تعرض جمهوری اسلامی سازمان بدیم و شاهدش هستیم. شاهدش هستیم که چگونه جامعه بر علیه اعدام، چه اعدام مجرمین به قتل و غیره و چه اعدام فعالین سیاسی به پا خواسته و شاهد اقدامات ویژه‌ای در این زمینه هستیم که چشم‌های جهان رو به تحرک علیه اعدام در جامعه ایران دوخته. اما چرا جمهوری اسلامی در این شرایط دست به اعدام میزنه و به بالای چوبه های دار میبره؟ ناشی از این واقعیت هست که ضعف و زبونی خودش رو در حقیقت میبینه. جمهوری اسلامی میدونه در قبال مردمی که در کمینش برای سرنگونیش نشستند و آرزوی سرنگونی جمهوری اسلامی رو در سر میپرورونن و برای متحقق کردنش تلاش میکنن، این عقب نشینی که در قبال غرب و به اصطلاح مسئله هسته‌ای انجام میدن میتونه چراغ سبزی باشه برای مردم که تعرض گسترده تری رو بر علیه جمهوری اسلامی سازمان بدن. و شاهدش هستیم چه در رابطه با اعتراض زنان بر علیه حجاب اسلامی در جامعه و تجلی گسترده این حرکت، به طوری که حتی سران جمهوری اسلامی وادار شدن که بگن مسئله بدحجابی نیست، مسئله بیحجابیه و مسئله این که در گوشه و کنار شهر اصلا حجاب رعایت نمیشه، این جلوه ای از به اصطلاح این اعتراض هست. چه زمانی که الله کرم ها، فیلد مارشال اوباش الله کرم ها تظاهرات بر علیه حجاب میذارن، چه زمانی که کارگران اعتراضی در بخش‌های مختلف دست به اعتراض می‌زنند و به خواست‌های خودشون رو بعضن متحقق می‌کنند، چه زمانی که فعالین دستگیر شده کارگری در زندان‌ها از تسلیم شدن در مقابل خواست‌های جمهوری اسلامی برای نابودی تشکل خودشون اجتناب می‌کنند و مقاومت می‌کنند، و چه تلاش جوانان در جامعه و غیره، شاهد به نظر می‌رسه که اگر قلوب نباشه بگیم درجه فاز جدیدی یا روحیه جدیدی از اعتراضی هستی. جمهوری اسلامی به اصطلاح میخواد به استقبال این اعتراضات بره و پاسخ چیزی جز اعدام نیست. پاسخ ما هم چیزی جز تلاش برای سرنگون کردن هرچه فوری تر جمهوری اسلامی چیزی نمیتونه باشه. بینندگان عزیز، به آخر برنامه امشب میرسیم. من محمود احمدی در کنار علی جوادی براتون شب و روزهای خوشی رو آرزو داریم. علی جوادی با تشکر از شما. متشکرم به شما و به بینندگان عزیز، روز بخیر میگم.